خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، پیشگفتار. پیشگفتار. دکتر فرانکل، روانپزشک، نویسنده، گاهی از بیماران خود که از اضطراب‌ها و دردهای کوچک و بزرگ رنج میبرند و شکوه میکنند میپرسد چرا خودکشی نمی‌کنید؟ او اغلب میتواند از پاسخ بیماران خط اصلی رواندرمانی را متوجه شود. در زندگی هر کسی چیزی وجود دارد. در زندگی یک نفر عشق وجود دارد که او را به فرزندانش پیوند می‌دهد. در زندگی دیگری استعدادی که بتواند آن را به کار گیرد. در زندگی سومی شاید تنها خاطره‌های کشداری که ارزش حفظ کردن دارد. یافتن این رشته‌های ظریف یک زندگی فروپاشیده به شکل یک انگاره استوار از معنا و مسئولیت، هدف و موضوع مبارزه طلبی لوگوتراپی است که تعبیر دکتر فرانکل از تحلیل اگزیوسیالینیستی نوین هستی درمانی است. در این کتاب دکتر فرانکل تجربه ای را که منجر به کشف لوگوتراپی شد توضیح می دهد. وی مدت زیادی در اردوگاه کار اجباری اسیر بود که تنها وجود برهنه‌اش برای او باقی ماند و بس پدر، مادر، برادر، همسرش یا در اردوگاه ها جان سپردند و یا به کوره های آدمسوزی سپرده شدند. خواهرش تنها بازمانده این خانواده بود که از اردوگاه های کار اجباری جان سالم به در برد. او چگونه زندگی را قابل زیستن می دانست، در حالی که همه اموالش را از دست داده بود، همه ارزش‌هایش نادیده گرفته شده بود، از گرسنگی و سرما و بیرحمی رنج می برد و هر لحظه در انتظار مرگ بود. او به راستی چگونه زنده ماند؟ پیام چنین روانکاوی که خود با چنان شرایط خوفناکی رویارویی بوده است شنیدن دارد. اگر کسی بتواند به شرایط انسانی ما عاقلانه و با دلسوزی بنگرد، این شخص بی تردید باید دکتر فرانکل باشد. واژه‌هایی که از دل دکتر فرانکل برمیخیزد بر دل می نشیند، چون بر تجربه‌های بسیار ژرف استوار است. صادقانه و ژرف‌تر از آن است که انسان کوچکترین رنگی از فریب در آن ببیند. پیام‌های او والاست و ارزنده و کارهایش به خاطر موقعیت کنونی او در دانشکده پزشکی دانشگاه وین و به علت آوازه کلینیک‌های لوگوتراپی که امروزه در بسیاری از سرزمین‌ها با الگو برداری از پلیکلینیک ساخته شده عصب‌شناسی او در وین آغاز به کار می‌کند، شهرت جهانی دارد. بهتر منو لایک کنی، اگه ساب نداری سابسکرایب کنی، این کانال رو با بهترین دوستانت که میخوای خودشون رو رشد بدن به اشتراک بذار و در قسمت کامنت ها هم نظرات ارزشمندت، هم بعد از این کتاب چه کتابی میخوای خونده بشه رو واسم بنویس. انسان نمیتواند نظریه و شیوه کار ویکتور فرانکل را با کار زیگموند فروید سنجش و مقایسه نکند، چه هر دو پزشک در آغاز به طبیعت و درمان روان ژندی‌ها توجه داشتند. فروید ریشه این اختلال‌های پریشان کننده را در اضطرابی‌ها می‌یابد که در اثر انگیزه‌های تعارضی و ناآگاه به وجود آمده است، اما فرانکل نوروزها را بر چند نوع می‌داند و برخی از آن را روان ژندی نئوژنیک، نتیجه ناتوانی بیمار در پیدا کردن معنا و مسئولیتی در زندگی معنویش می‌داند. فروید بر ناکامی در زندگی جنسی تأیید دارد، اما فرانکل بر ناکامی در معناخواهی.
امروزه در اروپا روانشناسان و روانپزشکان آشکارا از فروید روی برگردانده و به هستی درمانی روی آورده‌اند که مکتب لوگوتراپی یکی از آنهاست. یکی از ویژگی‌های دید گنجای فرانکل این است که هرگز فروید را رد نمی‌کند، بلکه روش خود را بر آنچه او انجام داده است بنا می‌نهد. او حتی با سایر شکل‌های هستی درمانی نیز سر ستیز ندارد، بلکه به آنان خوش آمد گفته و از در خیشتی در می آید. داستان این کتاب گرچه کوتاه است ولی بسیار هنرمندانه و گیراست. من 2 بار در یک نشست آن را از آغاز تا پایان خواندم. افسون آنچنان مرا گرفت که یارای این که آن را به زمین بگذارم نداشتم. دکتر فرانکل در جایی از داستان فلسفه لوگوتراپی خود را به خواننده میشناساند. او آن را چنان ملایم به داستان پیوند می‌دهد که خواننده تنها پس از به پایان رساندن کتاب به ژرفای نوشته او پی می‌برد و می‌بیند که دیگر این بخش از کتاب دنباله داستان سبعیت اردوگاه‌های کار اجباری نیست. خواننده از همین زندگی نامه دردناک بسیاری چیزها می‌آموزد. خواننده فرا می‌گیرد که انسان هنگامی که به ناگهان احساس می‌کند چیزی برای از دست دادن بجز بدن مسخره شده برهنه‌اش ندارد چه می‌کند. با توصیفی که فرانکل از آمیخته هیجان و احساسی به ما می‌دهد، روح انسان تسخیر می‌شود. نخستین چیزی که به نجات انسان می آید کنجکاوی سرد جدامانده است که انسان را متوجه سرنوشت خود می کند. پس از آن به کار بستن شگردهایی برای حفظ باقی مانده زندگی، با آنکه شانس زنده ماندن بسیار ناچیز است. گرسنگی، تحقیر، ترس و خشم ژرف ناشی از بی‌عدالتگری را حالهایی از افراد محبوب و مورد علاقه، مذهب، شوخ طبعی و حتی زیبایی‌های آرامبخش طبیعت مانند یک درخت یا غروب آفتاب قابل تحمل می‌کند. دوست عزیزم، این همه کتاب‌های این کانال با هر زیرنویسی که بخوای به هر زبونی میتونی برگردونی. اینو یادت نره. گمان مبرید که این لحظه های آرامش بخش میل به ادامه زندگی را در زندانی برمی‌انگیزد. آنها در صورتی مفید خواهد بود که بتواند زندانی را یاری دهد، معنایی برای رنج بیهوده خود بیابد. و در اینجاست که ما با هسته مرکزی اگزیستانسیالیسم رویارویی می‌شویم که اگر زندگی کردن رنج بردن است، برای زنده ماندن باید ناگزیر معنایی در رنج بردن یافت. اگر اصلا زندگی خود هدفی داشته باشد، رنج و میرندگی نیز معنا خواهد داشت، اما هیچ کس نمیتواند این معنا را برای دیگری بیابد. هر کس باید معنای زندگی خود را خود جستجو کند و مسئولیت آن را نیز پذیرا باشد. اگر موفق شود، با وجود همه تحقیرها و تحمقها به زندگی ادامه می‌دهد. فرانکل که به نیچه علاقه‌مند است، به این گفته‌اش نیز ایمان دارد: کسی که چرایی زندگی را یافته با هر چگونگی خواهد ساخت. در اردوگاه کار اجباری هر حادثه‌ای موجب این می شود که زندانی کنترل خود را از دست بدهد. همه هدفهای عادی زندگی از او گرفته می شود. تنها چیزی که برایش باقی می ماند واپسین آزادی‌های بشری است. آزادی در گزینش شیوه اندیشه و برخورد با یک سری حوادث. این آزادی نهایی که هم به وسیله رواقیون شناخته شده است، هم هستی‌گرایان نوین در داستان فرانکل دارای اهمیت درخشانی است.
زندانیان مردمی معمولی بودند، اما دست کم شماری از آنان ثابت کردند که ارزش رنج‌هایشان را دارند و با این کار شایستگی بشر را در برخاستن علیه سرنوشت خود به ثبوت رساندند. البته نویسنده این کتاب به عنوان یک رواندرمانگر می‌خواهد پی ببرد چگونه می‌تواند به انسان کمک کرد تا به این شایستگی برجسته بشری دست یابد. چگونه میتوان در بیمار این حس را برانگیخت که به خاطر چیزی مسئول زندگی است، هرچه که در بدترین شرایط قرار گرفته باشد. فرانکل نمونه تکان دهنده‌ای از یک جلسه گروه درمانی که با زندانیان دیگر داشت به ما ارائه می‌دهد. دکتر فرانکل به درخواست ناشر خود بخش مختصر ولی آشکار و گویایی از اصول اساسی اوگوتراپی و همچنین فهرست کتب مربوطه را نیز به این زندگی نامه افزوده است. گرچه درباره دو مکتب دیگر وین یعنی فروید و آدلی نوشته های بسیاری به زبان انگلیسی موجود است، ولی بیشتر انتشارات مکتب سوم وین در رشته رواندرمانی لوگوتراپی به طور عمده به زبان آلمانی چاپ شده است. از این رو جا دارد که خواننده از دکتر فرانکل که این کتاب را به زبان انگلیسی نگاشته است سپاسگزاری کند. فرانکل برخلاف بسیاری از هستیگرایان اروپایی نه بدبین است نه ضد مذهب، بلکه برعکس نویسنده‌ای که خود شاهد همه رنج‌ها و نیروهای شیطانی شکنجه بوده، به خوبی به توانایی بشر در چیره گشتن بر شرایط موجود و کشف حقیقتی روشنگر و بسنده آگاهی دارد. خواندن این کتاب را که واژه‌هایش چون گوهر می‌درخشد و بر ژرف‌ترین مشکلات بشر می‌تابد از همگان خواستارم، زیرا کتابی است دارای ارزش ادبی و فلسفی و پیشگفتاری است پر جذبه و ارزنده ترین جنبش روانشناسی روزگار ما. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.